خیلی کنجکاو شدم که ببینم هافوزلیق چیه. پس رفتم تو تیک تاک و خیلی چیزای جدید پیدا کردم. یه ویدیو داره میگه که هافوزلیق از ترکیب 3 تا چیز در واقع تشکیل شده. آقایی که سیبیلو صورتش رو شرکه، اون پسری که یوتیوبر خیلی عصبانیه، یکی بهش فوش میده اینجوری چیز میکنه، و هافوزلیق. این آقاه اسمشو نمیدونم، اسپید اسمش نمیدونم، الخکلیس، و هافوزلیق یهو رونالدو میشه. دیدی من همیشه میدونستم یه چیز خاصی هست. هافوزلیق رونالدوه در واقع. این ویدیو امیدوارم برسه به دست کوروش که هافوزلیق در واقع رونالدوه. من این ویدیو رو گرفتم که یکم تحلیل کنیم هافوزلیقو با هم. یه موجودی که سم داره، شورت نپوشیده، سن و کمرش یکیه، یا هافوزلیق در واقع رفته به یه خونه‌ای که ازشون کمک بگیره. ببین نمیتونم بهش اعتماد کنم. اون خونه در رو به روش وا میکنن ولی انباریشو به هافوزلیق میدن. وای ببین داره خیلی بد نگاه میکنه. یعنی کوروش این چی بود آوردی توی زندگیمون؟ دم خط داره اینجاش، دم خط. وای تو رو خدا اونجوری نگام نکن، اونجوری نگام نکن، نمیخوام دیگه. هافوزلیق رونالدوه. خدافظ.